سمت چپ صورتم روی بالش خواب رفته بود که بیدار شدم. سرم رو تکونی محکم دادم. برف میبارید. این بار پشت پنجرم نه، توی اتاق، توی خود اتاق. برفی تند و عریب روی کمد نارنجی رنگم میشست. فرش زشت قرمزم هم دیده نمیشد. سفیدی چشمام رو اذیت میکرد. کفش‌های اسکیم رو پوشیدم و پتوی قرمزم رو کشیدم روی سرم. خوابم بود. سرم رو تکونی محکم دادم. نیویورک تو شبای جمعه سیاه وحشتناک شلوغ میشه. صفی طولانی پشت درهای اپل استور تشکیل شده بود که به نصفشون هم نمیرسید چیزی. من قدم زدم و گذر کردم ازش. پشت درای برند زارا 2 دختر با هم دعوا میکردن. گذر کردم. قدم زدم و رسیدم به کتاب فروشی مورد علاقم. کتابم رو سر موعدش پس آورده بودم تا بتونم برای تعطیلات داستان 2 شهر رو قرض بگیرم. سرم رو تکونی محکم دادم. تو جاده تهران به رشت شروع کردم به خوندن چوب نروژی. با صدای بلند میخوندم. تو هم رانندگی میکردی. اعتماد داشتم به تو و تو به من. صدام رو کمی بلندتر کردم و با حس و هیجان شروع کردم به خوندن تا قشنگ بتونی تصویر کنی. جامون عوض شده بود. من چایی میریختم و رمان میخوندم برات. تو رانندگی میکردی. زدیم بغل. من نشستم پشت دوربین عکاسی تا منظره خوشگل پشت سرم رو توی چشمات ثبت کنم. سرم رو تکونی محکم دادم. بارون ریزی میزد رو چمن. عاشق این مدل بازی کردن بودیم. 10 نفر آدم کله خر. من که تک رو بودم و به هیچ کس پاس نمیدادم. یه کرخری محکم رو پام تک زد و من الکی از درد به خودم پیچیدم. خطایی در کار نبود و پا شدم تا بیشتر از این ضایع نشم. رفتم پشت توپ تا یکی از اون سانترهای خوبم رو بکنم. سرم رو تکونی محکم دادم. همه شروع کردن به دست زدن برای عروس و داماد. ما وارد شدیم. سرم رو تکونی محکم دادم. رفتم پشت میکروفون و قرار بود تک نوازی کنم. سرم رو تکونی محکم دادم. وقت این بود که عکسم رو روی پوستر چاپ کنن. سرم رو تکونی محکم دادم. سرم رو تکونی محکم دادم. خسته شدم. سمت چپ صورتم خیلی خواب رفته بود و وقتش بود جای سرم رو روی بالش عوض کنم و باز بخوابم.